به نام خداوند بخشنده مهربان، خداوند دادگر، خداوند کاردان سلام عرض میکنم خدمت همه شما بینندگان عزیز شبکه جهانی نور و برنامه سردبیر. خوشحالم که امروز یک شنبه باز هم خداوند به من این توفیق رو داد تا در خدمت شما عزیزان باشم با قسمت دیگری از سری برنامه‌های سردبیر و امیدوارم که انشالله این قسمت از برنامه سردبیر هم مورد توجه و رضایت شما عزیزان قرار بگیره. مطابق روال همیشگی برنامه سردبیر در یک شنبه ها امروز هم در خدمت جناب آقای تقی رحمانی هستیم، نویسنده و پژوهشگر از پاریس که این محبت رو کردن با من همراه هستن در برنامه سردبیر برای مرور یک سری مسائل و اتفاقات و موضوعاتی که خب به حال در این روزها و در این هفته دغدغه هست برای مردم، برای یک سری از رسانه ها، خبرگزاری ها و به هر حال شرایط امروز ایران. سلام عرض می‌کنم جناب آقای رحمانی خدمت شما و سپاسگزارم از اینکه دعوت ما رو پذیرفتین. سلام خدمت شما همه بینندگان و شنوندگان این برنامه و تشکر شما. سپاسگزارم جناب رحمانی. یکی از موضوعاتی که خب شاید نه به اندازه موضوعات روز، اما مسئله هست که به صورت متناوب از زبان برخی از مسئولین مخصوصا آقای خامنه‌ای از سال 90 به بعد چندین بار شنیده شده. زمزمه هایی هست که از در صحبت های خامنه‌ای بود، در واقع نوشته ها و مکتوبات برخی از رسانه های نزدیک به بیت رهبری داشتن به اون اشاره کردن و برخی از مقامات مثل آقای زاکانی یا آقای زرقامی اینها در چند سال گذشته به این مسئله اشاره کردن و اون هم بحث تغییر در واقع شکل نظام از ریاستی به پارلمانی بود و توجیهات خودشون هم داشتن که خب به هر حال اگه بخواد این تغییر انجام بشه ما مثلا احزاب میان، مثلا یک مقدار شرایط بهتر خواهد شد و خب توجیهاتی که خب طبیعتاً جای سوال هست و جای تفکر هست که آیا واقعا امکان پذیر هست یا نه. اما مسئله بر این هست که ساختار جمهوری اسلامی یک ساختار مشخصی هست و عمده ترین مشکلی که الان با ساختار الان در نظام جمهوری اسلامی به گواه بسیاری از تحلیلگران وجود داره بحث ولایت فقیه هست و اون جایگاهی که ولایت فقیه در قانون اساسی و در حالا به شکل سنتی در ساختار اجرایی و تصمیم گیری کشور داره. سوال من این هست که به نظر شما با توجه به اینکه ما به هر حال نظام‌های ریاستی الان در دنیا داریم که تا حدودی موفق هستن، حداقل مشکلاتی که الان در ایران داره رو ندارن، آیا تغییر شکل نظام در ایران میتونه در واقع نوید بخش یک اتفاق خوب باشه یا نه؟ به هر حال فقط یک شکل سوری عوض شده اما خب ترکیب و نوع اداره کشور باز همون شکل سابق خواهد بود. ببینید یه نکته بگم، دیکتاتوری توجیهش به شدت حدت داره ولی یه مشکلی هست. وقتی شما دولت ملت مدرن تعریف میکنید بر اساس قانون اساسی که قدرت محدود بشود، خب پاسخگو بشود، زماندار بشود، در حقیقت یه شکلی از حکمرانی برای جامعه توصیه میکنید. البته این حکمرانی هم بدون عیب نیست ولی فعلا مطلوب تر از روش های دیگه افتاد. اتفاقی که افتاد با ولایت فقیه در حقیقت درست کردن یک شاه یا یک سلطان فقیه نوعی رخ داد. حالا کار به جزئیاتش نداریم که بازم یک نفر پیدا شد که پاسخگو نبود ولی دخالتگر بود، قدرتش زماندار نیست، نامحدوده و از یک طرف دیگه کسی هستش که به اصطلاح معروف به چیزی هم پاسخگو نیست. مثلا شما نکته در نظر میگیرید شاه، حالا از دوره محمد رضا شاه پهلوی رد میشیم، دوره رضا شاه رد میشیم، ولی دوره خامنه‌ای شما دقت کنید یک نفر هست که ولایت مطلقه دارد. خب تمام نهادهای زیر دستش، من به نهادهای انتخابی کار ندارم، تمام نهادهای زیر دستش روش ایشان این است که 6 کس بیش از 10 سال سر یک پست نمیذاره ولی خودش مادام العمر سر اون پست نشسته. همون دعوایی که با هاشمی پیدا کرد، هاشمی رو ولایت فقیه مدت دار کنیم و ایشان چی قبول نکرد. و یک نوع در حقیقت ناهمگونی وجود میاره. تمام
اون افراد زیر دست به جان هم میفتن برای اینکه نزد ایشان قرب پیدا کنن یا در آینده این نظام جا داشته باشن. دعوا وجود داره ولی دعوای سیاسی مذهبی روحانی اخیری که تو بین دو تا روحانی رخ داد، آقای یزدی و آقای آملی لاریجانی، یه ریشه در این نوع ملکداری و روش هم داره. حالا اگر ما اومدیم روش ریاستی که در حقیقت دو تا رهبر در جامعه تعیین میشد ولی اون رهبری که انتصاب میشد زورش بیشتر از ریاست جمهوری بود که با رأی مردم انتخاب میشه و این تضاد همواره ادامه داشته. همه مقامات بعد از این مقامات انتخابی هم بعدا یا مغلوب شدن یا کنار رفتن، یعنی از موسوی بگیر، از آقای احمدی نژاد حتی بگیر، آقای خاتمی اگرچه خودی ماندن به غیر خودی ها امکاناتی دارن منکرش نمیشه. مثلا میان از دبیر کل جبهه ملی با آقای خاتمی، ملی مذهبی ها و نهضت آزادی و فعالان شناخت مدنی یا حتی رهبران مذهبی اهل سنت فرق است با کسی که در درون نظام هست. این ملاحظات همجور هست ولی خلاصه اینا مغضوب میشن، یعنی یه مقدار از چشم رهبری میفتن و ایشان حتی انگار حواسش هست که یک نفر از نهادهای انتخابی هم دوباره انتخاب نشد. اون قیز در سال 88 با خاتمی گرفت و خاتمی حذف شد و موسوی اومد که منجر به حوادث دیگه شد. قرار آقای خاتمی کاندیدا بشد و ظاهرا منع قانونی نبود. پس روش ملکداری مطلقه، روش ملکداری یه چیزی هست که عملا سعی می‌کند که با کسی به مدت طولانی ندرخشد و این حساسیت ها طوری می‌برد حتی به گزارشگر یه برنامه ورزشی مثل عادل فردوسی پور هم گیر میدن، میگن علت برکناری و مالاندن برنامه پرطرفدار 90 این بود که ایشان محبوبیت پیدا کرده، ایشان که نمی‌خواست رئیس جمهور بشه. به خاطر این ویژگی ولی می‌بینید مثلا گاهی یه جای درصدی رو رأی مردم اثر می‌کنه. این یه ویژگی هست. حالا اگه شما بگید این نظام برگردانی با همین مدل طبیعی قدرت مطلقه در ایش ساختار بهش میگن ولایت فقیه، چیز زیادی عوض نمی‌کنه. الان بین خودشان اتفاق نظر نیست، میگن ممکنه ذرات و مضراتش بیشتر باشه. واقعیت این است که در این نظام همونجوری که مهندس صابی در سال 57 من با آقای خمینی گفتم در یک سیستم دو تا رئیس نمیشه. من صحابی میگفت، من در دیدار آقای خصوصی با آقای خمینی گفتم شما در یک سیستم دو تا رئیس گذاشتید. خب منم بحث فقهی با شما ندارم، من بحث مدیریتی دارم. آقای خمینی هیچ حرف به من نزد، جواب نداد، یعنی چی حرف من قبول نکرد دیگه. ولی واقعیت این است که شما همزمان برای یک سیستم دو تا مدیر گذاشتید و اون مدیری که به اصطلاح پاسخگو نیست قدرتش هم بیشتر هست. مثلا اتفاق دیگه هم افتاد در دوره خامنه‌ای، همون روشی بود که در دوره پهلوی هم درست شد، یعنی نهادهای امنیتی و نهادهای نظامی شدن خواص. 1375 آقای خامنه‌ای گفتش که امام حکومت وقتی خراب شد که خواص خراب شدن. سخنرانی آقای خامنه‌ای در صبحگاه پاسداران در سال 1375 هجری شمسی سخنرانی بسیار مهمی کرد. وقتی اسلام خراب شد و امام منجر به شهادت به اصطلاح امام حسین شد که خواص خراب شدن. خواص باز مراقب بود. خواص آقای خامنه‌ای نهادهای امنیتی و نهادهای نظامی بودن. خواص آقای هاشمی نهادهای بوروکراتیک بودن. بعد از این در درون جمهوری اسلامی دو تا نهاد شکل گرفت، نهاد نظامی و نهاد بوروکراتیک. روحانیون سنتی رفتن پشت نهاد نظامی، شدش روحانیون، بنیادها و بوروکرات‌ها. ببینید برای دعوای این دعوا که جامعه مدنی هم گاهی وارد میشه در این شکاف این دعوا، یه مدت اومدن گفتن مسئله ریاست جمهوری حل کنید، گفتن نظام ریاستی. بعد آقای خامنه‌ای با مطابق همون اختیاری که برای خودش تعریف کرده، هیئت‌هایی که دارد، مشورت‌هایی که میگیرد، مشورت میگیرد، چند وقت پیش اعلام کرد که ما مدل ریاستی، مدل پارلمانی از مدل ریاستی مزارش بیشتر از کارشناسان میگن. ایشان دلایلش نگفت. ولی خب ببینید در ایران هم در سیستم پارلمانی هم شما خلاصه بخواید یک سری نماینده ها از دست شما در میرن. شما سیستم حزبی که ندارید،
در مناطق مختلف ایران به شکل‌های مختلف ممکن است نماینده‌هایی وارد مجلس بشن که بازم با بیل ولایت نباشن. اون موقع یه خطر دیگه این نظام داره و اینجا انگشت‌ها زودتر به طرف آقای خامنه‌ای می‌بره. یا آقای خامنه‌ای از این نخست وزیر است پارلمان، نخست وزیری که پارلمان انتخاب میکنه، این میدهد به اصطلاح معروف رهبری بیشتر مورد توجه قرار بداد که آقا تو مسئول تری به لحاظ حقوقی و قانونی. دسته که الان آقای خامنه‌ای ظاهرا میگه من هیچ دخالتی ندارم و در همین امور دخالت میکنه. شاید دیگه علل مخالفت این باشه. ببخشید من حالا یکم برگردم عقب‌تر، در واقع اجازه میخوام یک در واقع توضیح بدم راجع به اینکه اصلا خب ماهیت نظام ریاستی و پارلمانی چی هست. حالا احیانا اگر بینندگانی هستن که چیز نکردن تا الان پیگیری نکردن، بحث ریاستی در واقع همون شکلی است که الان در ایران هست، حالا حداقل به شکل سوریش هست. یعنی یک در واقع رئیس جمهوری هست که با رأی مردم انتخاب میشه. این رئیس جمهور میاد وزرای خودش یا کابینه خودش رو تشکیل میده و این وزرا خب به حال امور کشور رو در دست میگیرن. اما در بحث پارلمانی در واقع مردم مجلس رو تعیین میکنن، مجلس میاد بر اساس ترکیب احزابی که هست اینها میان یک نخست وزیر رو تعیین میکنن و نخست وزیر هست که در اینجا شخص اول نظام میشه، یعنی دیگه رئیس جمهور حذف میشه. حالا اون چیزی که الان مسئله هست در بین کسانی که حالا منتقد این تغییرات هستن این هست که ما چه رئیس جمهور داشته باشیم و چه نخست وزیر داشته باشیم، در هر حال یک شخصی بالاتر از اینها هست که به دنبال این هست که این بخش یا در واقع این ترکیب رو مدیریت بکنه. یعنی اگر مجلس داشته باشیم و پارلمان داشته باشیم، آقای خامنه‌ای پارلمان به همون شکلی که الان انتخابات مجلس رو مدیریت میکنه، به همون شکلی که الان در واقع سعی میکنه حتی در زمان در واقع تصویب این قوانین از طریق مجلس، از طریق شورای نگهبان یا حتی حضور یا ورود مستقیم خودش میخواد مجلس رو مدیریت بکنه. و در بحث ریاستی که الان هم هست در واقع با اعمال نظرهایی که در وزارتخانه روی وزرا یا حتی شخص رئیس جمهور داره سعی میکنه در واقع اون تأثیر خود مستقیم خودش رو بذاره. حالا با این شرایط اگر ما بخوایم در واقع یک نگاه کلی بکنیم، شما فرمودین که بحث احزاب یا در واقع بحث نظام‌های پارلمانی بیس اولیه یا مهم یا اساسی اون اصلا سر بحث احزاب هست. یعنی احزاب هستن که میان در انتخابات شرکت میکنن به تناسب تعداد رأی که آمدن. احزاب مجاز هستن که در واقع بیان و در واقع اون کابینه یا نیروهای اجرایی دولتی که میخواد تشکیل بده مشارکت بکنن و سهم داشته باشن. حالا در کشور مثل جمهوری اسلامی که اصلا بحث احزاب یک مشکل بسیار جدی هست. ما احزاب اون معنایی که اینها بتونن مثلا نفوذ داشته باشن در قشر در جامعه، یا اینها در واقع کار حزبی تشکیلاتی مشخص و حرفه‌ای کرده باشن، ما در جامعه که اینها رو نداریم چه مکانیزمی آقای خامنه‌ای یا امثالهم که چنین پیشنهادهایی میدن، چه مکانیزمی رو در واقع تعبیه کردن که بخوان چنین نظامی رو اصلا در واقع پیشنهاد بدن؟ بس همینه. آقا خامنه‌ای که بررسی‌هایی که کردن میگه خب مزارش بیشتر راست هم میگه. نظام پارلمانی، اول نظام پارلمان در کشوری که حزب قدرت نداشته باشه اساسا خیلی مشکل زاتر است. اون نماینده‌ها که وارد میشن سامان دادنشان بسیار سخته، مثلا به توافق برسن روی نخست وزیر و زود به اصطلاح برهم نزنن. ما میگیم در نظام‌های پارلمانی حزب قوی‌تر است تا نظام‌های ریاستی. ولی در یکی این خب دقیقاً هم شما پاسخ خودت گفتی، اینا متوجه شدن کار خیلی مشکل خواهد شد. یعنی آوردن مثلا 300-400 تا نماینده که با مدل حزبی نمیان، وقتی با مدل حزبی نمیان منافع فردی هست، به توافق رسیدن روی رئیس نخست وزیر به شدت مشکله. مدام ممکن است اون دولت به خاطر دعواهایی هم که دیگه فقیه نمیدونن یک سر وارد بشود مثلا مشکل حل کنه. ولی یه نکته جالبی هم شما گفتید، ببینید آقا خامنه‌ای میگوید مدیریت بکنه، ولی این مدیریت راحت نبود است که ایران هر چند سال دارای تلاطم در دوره همین آقا خامنه‌ای شما با پدیده اصلاحات مواجهید. آقا خامنه‌ای اول با مشکل آقای هاشمی مواجه بود، بعد با مشکل اصلاحات مواجه شد، با مشکل جنبش سرد مواجه شد، الان با مشکلات جامعه مدنی مواجه شد. یعنی اینکه بگه مدیریت میکنه همین الان هم مدیریت سخته. الان بررسی کردن نظام پارلمانی که
حزب وجود ندارد مدیریت شاید تا سخت‌تر میشه. منتها در مدل ریاستی یک اتفاقی میفته که خامنه‌ای به اصطلاح به روش تاکتیکی سعی کرده است گاهی این مدیریت کند، گاهی هم به خاطر شرایط خارجی موفق شده، مثل خروج ترامپ از برجام تو روحانی دنبال خودش انداخته. ولی در مدل ریاستی بازم همه ملت مردم ایران که تقریبا کشور کثیر الاقوامی هست خلاصه به یک نفر رأی میده و این سمبل به اصطلاح اینو وحدت ملی یا وحدت حاکمیتی میشه. در نظام پارلمانی این نیست. در نظام پارلمانی وقتی حزب هم نباشد حالت فلهی، گروهی و پراکندگی و بحران تعیین نخست وزیر، مدام استیضاح و افتادن کابینه ها بسیار بسیار زیاد میشه و اون موقع باید رهبری مدام مداخله کند و همه چی به اسم تمام بشه. الان شما این نکته شما بگم، الان پرچمدار مبارزه در فساد در درون سیستم متاسفانه شدن اصولگراها. اصلاح طلبها باید با این مسئله برخورد کنن. پرچم مورد دست آقای رئیسی، دسته که به نظر من این سامان دادن به فساده تا مبارزه با فساد. ولی در نظام در این حالت امکان پذیره. چون شما یک دولتی داری، آقا خامنه‌ای میگه من این دولت من نبوده، الان هم بروید یک دولت حزب اللهی و جوان انتخاب کنید. ولی در نظام پارلمانی باید رهبری مدام دخالت کند. ما تجربه مشروطه رو داریم، بعد مشروطه دولت‌های ضعیفی که عملاً پای دربار برای مشروطه تو مجلس باز می‌کردن. پس مشکل با نظام پارلمانی حل نمیشه. یک مشکلی در ساختار جمهوری اسلامی وجود داره، اون همون مدیریت دوگانه است. یعنی شما یک رئیس جمهور دارید که هم ارز و حتی بالاتر از رهبری قرار میگیره، ولی به لحاظ حقوقی و شرعی رهبری بالاتر از رئیس جمهور قرار میگیره. این تعارض مدام در جمهوری اسلامی خواهد بود تا یک روز حل بشه و ادامهش هم یعنی بحران. این واقعیتی است. چرا گاهی این بحران افت میکنه، گاهی از کل نظام هم میزند بیرون، گاهی در درون خود نظام دوچار چیز میشه، دوچار بالا پایین میشه. ولی اصل قضیه همینه. یعنی مشکل با نظام پارلمانی حل نمیشه با توجه به این مدیریت دوگانه‌ای که وجود داره. مثلا پاکستان نظام پارلمانی داره، خب مدام هم بحران داره. هندوستان مدل بهتری داره، تو سیستم حزبیش بهتره. ولی واقعیت این است که در هیچ کدام از این کشورها به اصطلاح مقامی مثل مقام ولایت وجود ندارد. این مقام توجیه شرعی میشه ولی اختیارش کشوری، یعنی تمام اهل سنت، اهل شیعه، سکولار همه در بر میگیره، ولی به همون حتی الزامات قانونی که در درون همون قانون هم هست نمیتونه وفادار باشد. یعنی اختیارات حکم حکومتی که از اون اختیارات غیر قانونی که در قانون گنجاندن دیگه، این حکم حکومتی به قول معروف جاها اتصالات به اختیارات شرعی هم پیدا کنن. این اختیارات شرعی مورد وثوق همه حتی شیعه ها نیست، چه برسد به اهل سنت و چه برسد به اونایی که ایرانیایی که حالا خودشون مقید به اسلام نمیدونن اصلا به هر شکلی از اسلام و دستایی که با اون توجیه داره خودش توجیه میکنه، ظاهرا حقوقی است ولی باطناً یک اختیار شرعی از کتب‌های فقهیش فقها به اصطلاح برای خودش تدارک میده. یه چیز پیچیده‌تری، کل فقهای شیعه هم ولایت فقیه اکثریت اصلا قبول ندارن. این یک تعارضی است که فقط با اون نگاه خامنه‌ای امنیتی ها رو بیاری جلو، نظامیان بیاری جلو، نهادهای انتخابی ولی بعد از اینها امکان پذیر است این مدیریت مدام با بحران‌های که حالا سطوح متفاوت دارن و در آینده هم خواهد. خب آقای رحمانی، پس من حالا نتیجه گیری من این هست که حالا اگر هم آقای خامنه‌ای مثلا فرض بکنیم میاد حالا در یک مقطعی، حالا کار ندارم الان پشیمون هست یا نه، در یک مقطعی میاد چون این پیشنهادی میده یا در شرایط الان حالا گفته میشه، شما هم الان فرمودین در صحبت‌ها که به دنبال این هست که یک دولت جوان و در واقع حزب اللهی رو سر کار بیاره با این در واقع توجیه که اینها میتونن در واقع انقلابی تر عمل کنن و همه اینها دغدغه آقای خامنه ای در واقع درست شدن شرایط جامعه و مردم نیست. در واقع دغدغه خامنه ای شاید بخش بیشتر دغدغه خامنه ای تضمین همین روال یا شرایطی هست که خب به هر حال ولایت فقیه در اون
تثبیت شده و قرار هست در واقع حتی اگر نگیم که قرار هست بیشتر نفوذ پیدا کنه، ولی خب در همین حد و حدودی که الان هست بمانه. آیا برداشت من درست هست یا نه؟ یعنی آیا خامنه‌ای واقعا دغدغه این هست که کشور رو درست بکنه، یا بخشی از دغدغه‌اش هم این هست که این ترکیب و این ساختار در واقع بماند، ولایت فقیه بماند در همین حول و حوشی که هست؟ اصلا کشور درست بودن از نظر هر کس فهم میکنه. مثلا محمد رضا پهلوی گفت به سوی دروازه‌های تمدن بزرگ، آقا خامنه‌ای میگه به سوی تمدن بزرگ اسلامی. ایشان تقسیم بندی کرده است. ما نهضت اسلام داشتیم، انقلاب اسلامی داشتیم، باید جامعه اسلامی داشته باشیم، دولت اسلامی و به اصطلاح معروف جامعه اسلامی و تمدن اسلامی. ما دولت اسلامی نداریم. اینا می‌خواستن دولت اسلامی با احمدی نژاد وجود داره، نشد. بعد جامعه اسلامی درست کنن، بعد تمدن اسلامی درست کنن. به نظر من آقای خامنه‌ای تعارض بزرگی داره. تمدن وجوهی از جنایت، کشتار، لطف، مهربانی، ادبیات، تکنیک، صنعت است. یعنی همه اینا میشن تمدن. تمدن هم توش خشونت است، متاسفانه یا افراد وجوه‌های مختلفی چیز میکنن. آقا خامنه‌ای دنبال برپایی تمدن اسلامی نیست، به نوعی به نظرم پشت ذهنش هم قدرت صفوی است. یعنی میشه مشاوران آقای خامنه‌ای، آقای ولایتی کتابی داره یا تعلیفی هست در مورد قدرت صفویه در اون دوران که اون قدرت یه دوره خاصی هم قدرت زیادی بوده. 250 سال، بیش از 250 سال صفویه در ایران حکومت کرده. حتی حکومت جمهوری اسلامی مثل حکومت صفویان نیست. حکومت صفویان حکومت پادشاهی است که روحانی حکومت پادشاهی تایید می‌کرده و حکومت فعلی به هیچ حکومتی شباهت نداره. شما مثل خلافت برداشتی از خلافت اهل سنت بیاری تو فقه شیعه و توجیهش کنی. نه دیگه خلافت اهل سنت است و نه در حقیقت نه اون به نظریه شیعه است. یه چیز جدید که خب در ریشه های خمینی هست و اون برداشتی که از دیدگاه عربی به انسان کامل داره که داستانی است. گفتم ولی اونو بعداً باید توضیح بدیم که چجوری تو ذهن آقا خمینی شکل گرفته. آقا خامنه‌ای در حقیقت این ذهن تاریخیش قدرت صفویه است و حتی امپراتور به قول محمد که تمدن اسلامی هم از نظر آقای خامنه‌ای همون امپراتوری یا ممالک مرهوسه حکومت دینی یا جمهوری اسلامی ایران است. چون ذهن آقای خامنه‌ای به این شکل است. یعنی تمدن اسلامی آقای خامنه‌ای به مفهوم حضور و صدور تمدنی نیست. سلطه سیاسی و هژمونی سیاسی هم هست. الان کشمکشی هم که بین ایران و عربستان وجود داره این قضیه هم هست. نوع ورود هر کشوری برای تمدن خودش هم متفاوته. یعنی ما شما هم با شمشیر میری، هم با قدرت سیاسی میری، هم با قدرت نظامی میری، یا برای کشف به دست آوردن سرزمین ها میری. بستگی به شرایط داره. ذهن آقای خامنه‌ای به نظر من یک ذهنیت که تمام کسایی که در تهران میشکنن با توجه به درآمد نفت و نفوذی که ایران دارد بخصوص در منطقه و وسعت سرزمینی ایران تو هر حاکمی می‌تواند به وجود بیاد. ولی استمرار و بقای این مهم است. مگر بعد محمد رضا شاه پهلوی توانست به راحتی جاندار منطقه بشه. من نمیخوام بین آقای خامنه‌ای و محمد رضا پهلوی یکسانی برقرار کنم، ولی بحث این است که الزامات تمدن شدن الزامات فقط قدرت نظامی نیست، فقط حضور سیاسی نیست، به بضاعت اقتصادی، به بضاعت فرهنگی. گفتم تمدن وجوه مختلفی از اشکال مختلف خوب و بد در خودش خواهد بود. این ذهن آقای خامنه‌ای تمدن اسلامی است. جامعه اسلامی، دولت اسلامی یا جامعه اسلامی درست کنیم و تمدن اسلامی شد. یا این پروسه دراز مدتی خواهد بود دیگه. مطمئن واقعیت این است که این تعارض آقای خامنه‌ای نه آقای خامنه‌ای هیچ کس نمی‌دونه در این نظام فعلا حل کنه. این تعارض ساده‌ای نیست. منتهای ویژگی که در چنین رهبران وجود دارد اشتباه از حریفان، اشتباه‌های خارجی و حریفان داخلی است. از اونایی که دست برتری دارن منتظر میمانن، صبورترن، منتظر میمانن حریف داخلی و خارجی از نظر یا اشتباه یا خطا یا یک ناکامی به دست بیارن، دوباره اینا ادامه بدن از این ستون و اون ستون فرجش چیز کنن. از نظر من اون راهی که آقای خامنه‌ای در مورد برپایی تمدن اسلامی همسایه ملت چرا جدا از اینکه اصلا به اصطلاح درست است یا غلط است اصلا شدنی نیست و این بحران ها ادامه پیدا خواهد کرد. ولی خب در ذهن آقای خامنه‌ای
استمرار این نظام به اصطلاح میتواند مثل حالتهای گوناگون باشه. ولی یه نکته داشته باشه، از زمانی که دولت ملت مدرن تو این منطقه وجود اومده است، تمام این کشورهای ما همه در بحران‌ها و بی‌ثباتی زندگی می‌کنند. یعنی ثبات‌های دیکتاتوری موقت و بی‌ثباتی و ثبات‌های یعنی بازم بی‌ثباتی. یعنی شما اون دولت و ملت مدرن بر اساس رأی مردم در کشورهای منطقه ما عملاً شکل نگرفته. اگه چنین دولت‌هایی هم اومدن عمرشان خیلی کوتاه بوده. بسیار جناب رحمانی، شما اشاره کردیم به تمدن اسلامی، در واقع پروسه یا هدفی که آقای خامنه‌ای الان دنبال میکنه. حالا اینها در واقع گمان زنی هست البته، اما البته حالا به صورت در واقع چیز هم مطرح شده در یک سری از نشریات، در یک سری رسانه‌ها راجع به این. ولی خب آقای خامنه‌ای در واقع از اونجایی که خب به هر حال یک مقدار آدم محافظه‌کارتر هست و حاضر نیست مسئولیت مسائل رو بپذیره، خب یک مقداری معمولا طبیعتا سعی میکنه از طریق یا از زبان دیگران اون اهدافی که داره رو مطرح بکنه. اما یک بخش داستانی هست که شما اگر بخواید تمدن سازی بکنی، شاید یکی از مهمترین بیساش این هست که شما یک مدیریت یا در واقع یک رهبری درست و قابل قبولی داشته باشی. حداقل ما الان وقتی که در این 30 سال که آقای خامنه‌ای، حالا نزدیک به 30 سال که آقای خامنه‌ای در رأس قدرت بوده و خب به هر حال جاهایی که ایشون حالا به صورت مستقیم یا غیر مستقیم نمایندگان یا مسئولینی رو نصب کردن و اونها رو بر سر کار آوردن، الان می‌بینیم این مسئولین خب حداقل خیلی کارنامه درست و قابل قبولی نداشتن. آخرین مورد هم در واقع این درگیری هست که آقای صادق لاریجانی رئیس پیشین قوه قضاییه و آقای یزدی، محمد یزدی، ایشون هم در واقع از رؤسای پیشین قوه قضاییه بودن. اینها عضو فقهای شورای نگهبان هستند، در مجلس خبرگان هستند و طبیعتا اینها در واقع افرادی هستند که یکی از پایه‌های نظام محسوب میشن. نوع برخوردی که اینها با هم کردن و چیزها یا انگ‌هایی که اینها همدیگر رو به اون منتسب کردن، از فساد داشتن، از بی تدبیری و امثالهم، یک بخشش خب دامنگیر خود اینها هست، اما یک بخش دیگه برمیگرده به این که خب چه کسی اینها رو در واقع نصب کرده، چه کسی آمده و اینها رو در واقع انتخاب کرده که در این جایگاه باشن. حتی ما یادمون نرفته آقای خامنه‌ای در بحث در واقع انتخاب نشدن آقای یزدی در مجلس خبرگان، ایشون آمد و این رو در واقع یک فقدان یا یک ضرر بزرگ برای مجلس خبرگان خواند. یا ما یادمون نرفته که بارها و بارها آقای خامنه‌ای آمد و از آقای صادق لاریجانی به عنوان رئیس قوه قضاییه حمایت‌های خیلی خیلی محکمی کرد. حتی ایشون رو در واقع یک در واقع فرد بسیار شجاع، یک فرد بسیار مدبر که در مقابل هجمه‌های بیگانگان و دشمنان ایستاده و پافشاری میکنه و انقلابی خواند ایشون رو. اما ما امروز میبینیم که همه اینها روی هوا هست، یعنی در واقع میبینیم که عملا در واقع این افراد اون چهره هایی که از اونها ساخته بود صدا و سیما یا صحبت های خامنه‌ای نیستن. و در جاهای دیگه هم همین مسئله هست، یعنی در جاهای دیگه هم وقتی ما نگاه میکنیم خب به هر حال ما با این چالش روبرو هستیم که آقای خامنه‌ای انتخاب های خوبی برای جاهایی که قرار بوده اینها تاریخ ساز باشن، قرار بوده اینها در واقع بخشی از این تاریخ کشور و شرایط فعلی کشور رو بسازن نداشتن. با این روی ولی آقای خامنه‌ای خب هیچ وقت زیر بارم نرفته که طبیعتا هر وقت ازشون سوال کردن. همین چند وقت پیش در یک جلسه بود یکی از این در واقع جانبازان بود، فکر می‌کنم ازشون سوال کرد که آقا این وضعیت فساد و چیزی که هست یک حرفی بزنید که ما در واقع دلمون راحت بشه، یک مقدار خیالمون راحت بشه. خیلی راحت ایشون گفت که نه نگران نباش، اینها طبیعی هست. یعنی ایشون مثلا این حجم از در واقع خطایی که داره از سمت خودشون و نظامی که ایشون تشکیل داده، این حجم از خطا رو داره چیز طبیعی جلوه میده یا طبیعی میدونه و فکر میکنه که خب یا در واقع میخواد اینجوری توجیه بکنه که بله ما در مسیری هستیم که قرار هست تاریخ ساز باشیم، پس اینا چیزای طبیعی است. آیا واقعا اینا چیزای طبیعی هست و آیا واقعا این مشکلاتی که هست در روندی که در وجود داره طبیعی هست یا نه؟ به هر حال دامن آقای خامنه‌ای هم در واقع این وسط گیر هست راجع به این مسائل. ببینید این در نظر بگیرید که دیگه الان حکمرانیش نزدیک 30 ساله، خب هیچی نمیدونه از خودش رد کنه، باید یه سری چیزا رو برای خودش هنجار کنه. گاهی که دلش برای مردم و دموکراسی
و خوبی ها بزرگ میکنن که دلش برای پذیرش اون چیزایی که از نظر خودش حتی قابل دفاع نیست ولی دلش بزرگ میکنه اینا برای خودش انجام میکنه. واقعا خب یه بخشش این توجیه است، بحثی نیست. بحث ما این است که حکمرانی خوب ما نداشتیم دیگه. حکمرانی خوب اول بعد توضیح دادم، ما از توسعه فاصله گرفتیم. واقعیت نیست کشوری با یک بضاعت هایی هم جامعهش آقای خامنه‌ای تا حدودی از اون مدل مطلوب دور کرده. ما بضاعت تمدنی یه بخشش به جامعه برمیگرده، یه بخشش به حکمران برمیگرده، یه بخشش به موقعیت جغرافیایی برمیگرده، به منابع طبیعی کشور برمیگرده، به مزیتی که تو میدونی تمدن پیدا کن. اون چی که آقای خامنه‌ای الان بر مزیت تمدن سازیش گذاشته نفوذ منطقه‌ای است با همراه با درآمد نفت. دیگران هم همین کارو میکنه. این روش درستی نیست. حتی استفاده اون نفوذ که به خاطر مثلا مذهب شیعه یا اسلامی بودن هستن اونم بعد مدت تحت تاثیر منفی قرار میده. شاید الان قطبی بشه بین ایران و عربستان و امثال، ولی بعدها این نفوذ زیر سوال میره. ولی بعد نیست که آیا این حضور نظامی با قدرت اقتصادی همراه هست؟ ما هنوز به فروختن نفت محتاجیم. یعنی ما حتی نتوانستیم این نفت ما تبدیل به مواد دیگه کنیم که به راحتی تحریم نشیم. تو 30 سال حکومت آقای خامنه‌ای ایشان میانست این کار انجام بده دیگه. ببین این نظر همسال من اساسا این نمره قبولی که نمیگیره، این کاملا مشخص است و این به سمت تمدن هم نیست. حتی اون تمدنی که خود ایشان ادعا میکنند تو اون تمدن هم نمیره. این روش تکراری است که صدام رفت و قذافی رفت. منتها خامنه‌ای تیزهوش‌تره، چون ذهن ایرانی داره، ذهن ایرانی با نرمش و مدارا همراه. مثلا نه مدارا در مقابل مردم، مدارا در شرایط با فشارهای خارجی و حالا مخالفین یا دشمنان خودش در خارج یا رقیب‌های منطقه‌ای. ولی یه نکته یه خوششانسی تاریخی، یعنی یه مثلا حمله راه به آمریکا به عراق برای ایران خیلی خوب بود. قدرت آقای خامنه‌ای تو منطقه بسیار برد بالا. قبل از اون ایران حکومت ایران قدرت منطقه‌ای نداشت، نفوذ منطقه‌ای نداشت، با کشورها ارتباط حکومت‌های کشورها رابطه با اینا داشتن. ولی برمیگردیم به داخل، تمدن از داخل درست میشه و اصلش رکنش در داخل. شما باید برید رو شاخص‌های توسعه، باید برید رو شاخص این درآمد نفتی داره خرج میشه. ولی یه مسئله هست، یه کشوری هستیم با درآمد نفتی که هنوزم خواهد بود، یک موقعیت مهم استراتژی که مدام شما بازی میکنید ولی دقیقه 90 نیست که داور سود بزنن تو ببینید آقا چند شدیم بازی. مشکل ما اینه. یعنی شما یک منطقه پرحرارت که 70 سال از با وجود دولت اسرائیل همینجوری مشکل ادامه پیدا کرده، هی زیاد شده و همچنان بحران در بحران باعث شده است که ما حتی شما میخواید قضاوت کنید راهی در جامعه ما یه بحران بزرگتر به وجود میاد که بحران قبلی فراموش میکنیم. مثلا میزنم تحریم های دولت احمدی نژاد، حالا به هر شکلی با خروج برنامه ترامپ تحریم‌های دولت احمدی نژاد دیگه تحریم‌های دوست داشتنی بود نسبت به فشاری که الان هستش دیگه. شما یا در هیجان هستید یا در نوسان درست کردن هستید یا در هیجان هستید. این اون سنجش عملا چی تو ذهن آدم‌ها نه که از بین میبره، ضرورت سنجش که به عمل منتهی بشه از دست شما میگیره. شما فعلا بخوای نمیری، به قول معروف فعلا در حد یه موقع شرایط وجود میاد بخوای بهتر بشی و این فضایی است که به امثال آقای خامنه‌ای میدان بازی میده. خب ولی واقعا نتیجهش سمتش به تمدن سازی نیست. حالا که شما در مورد اختلاف همین افراد گفتید، این اختلاف این افراد در نظام‌های سیاسی همه جا هست. دو تا عیب دارن این اختلافات. یکی حکومت دینی به نام حکومت قدیسان اومده و اینا قدیس نیست. یکی این که این افراد به اصطلاح معروف منتخب صرفشان نیستن. رئیس قوه قضاییه منتخب دستگاه قضایی باید باشه، نه آقای خامنه‌ای. و از یک طرف دیگه یه مشکل دیگه که دارن، اول بحثم گفتم این افراد خیلی خودشون کمتر از آقای خامنه‌ای نمیدونن.
ولی احساس میکنن فقط یه نفر است که همیشه هست و اینا مدام باید هی بچرخن و برای چرخش خودشان باید در نزد ایشان غر داشته باشن. ببینید آقای محمد یزدی کسی هستش که آقای آذری قومی گفت این یک از کسایی است که نباید توش مراسم تدفین و امثال من شرکت کنه. آقای آذری قومی، آقای محمد یزدی در حقیقت چماق ولایت در قوم، این برخلاف همه داستان شیعه که مرجعیت شیعه با نظر مردم حالا انتخاب میشه، خب خود مردم ها قبول نکی برن رأی میدن به سیستم سنتی یک نفر مرجع میشه، ایشان جامعه مدرسین حوزه علمی قم باید مرجع تهیه کنه و این بدعت آقای یزدی گذاشت و این جامعه مدرسین حوزه علمی قم بازی حکومته. یه جامعه مدرسینی درست میشد که همه علما خودشون جمع میشن یه چیزی درست میکنن به اون مشروعیت میدن. این مشروعیت حکومت داده. این خاطر شما هم که آدمی مدام باید مقبول رهبری باشید دیگه. در این حال تو جملاتش میگه یه موقع من نمیدونم با ولی فقیه مخالفت کنم، این خودش مقصود نمیشه. یعنی من از اول با تو مخالف بودم ولی زورم نمیرسیده. خب اگه تو نمیدونی یه جا فکر میکنی ولی فقیه اشتباه کرده، چرا اونجوری تماما ازش حمایت میکنی؟ چرا تکلیف شرعی تو داری و تو تکلیف قدرت داری، تکلیف حکومت داری و تکلیف حکومت جایگاه برات مهم است دیگه. ولی خیلی شرعیش میکنی. و وقتی یه فقیه در انتخاب قاضی القضات انتقاد کرده، اختیارات رو وظیفه داری اعتراض کنی، وظیفه شرعیته، چرا اعتراض نمیکنی؟ اونجا چون برمیگرد به بدعتی که آقا خمینی گذاشت، حفظ نظام از اوجب واجبات. این پلتفرم همین آقایان حفظ نظام از اوجب واجبات است. با قول آقای منتظری میگفت این نقض قرض است. ما نظام درست کردیم که اسلام رو پیاده کنیم، ولی قرار باشد اسلام رو تعطیل کنیم به خاطر نظام، این نظام نباشد بهتر. ولی این آقای یزدی عکسی عمل میکنه. با آقای خامنه‌ای مؤید ایناست. بسیار ممنون جناب رحمانی، بسیار بحث خوبی بود و من خیلی استفاده کردم. حالا انشالله من خیلی مایل هستم که در برنامه‌های دیگه اگر چیز شد انشالله میسر شد در مورد همین دخالت حکومت در حوزه‌های علمیه، چون ما به هر حال در حوزه‌های علمی اهل سنت هم همین داشتیم. در دهه 80 در دولت آقای احمدی نژاد آمدن یک شورایی رو تأسیس کردن، شورای نظارت بر مدارس دینی اهل سنت. حالا فارغ از این که خب به هر حال اعتراض زیاد شد، اما نهایتاً با یک سری تهدیدها و ارعاب و تشویق‌هایی که داشتن، خب بسیار از این حوزه‌های علمی رو مجبور کردن که تن بدن به این در واقع این سیاست‌هایی که این شورا داشت و عملاً در واقع بیشتر به خاطر کنترل حوزه‌های علمی بود. حالا در مورد این که خب به هر حال چقدر مشروع هست چون این اقداماتی و چقدر مشروع نیست و خب ما همین مسئله رو به شکل دیگه الان شما فرمودین بحث مثلا کسانی مثل آقای یزدی میاد و به عنوان چماقی هست در حوزه‌های علمی که بخواد اینها رو کنترل بکنه. بعد ببینیم که حالا اگر بشه یک برنامه مفصل یا جداگانه راجع به این داشته باشیم که این دخالت‌ها در نظام جمهوری اسلامی به چه شکل بوده و به چه سمتی میره، آیا اساساً موفق خواهد شد یا نه. الان ممنونم جناب رحمانی از این که تشریف آوردین در برنامه شرکت کردین. بسیار بسیار استفاده بردم من و حتما بینندگان عزیز و امیدوارم ان شاءالله در برنامه‌ها و روزهای آینده هم باز هم این توفیق بشه در خدمت شما باشیم و از شما سپاسگزارم و شما رو به خدای بزرگ می‌سپارم. ممنون. من شما تشکر. خب بینندگان عزیز، باز هم ممنونم از اینکه شبکه نور و برنامه سردبیر رو انتخاب کردین برای دیدن. برنامه امروز ما یک شنبه هم در این لحظه به پایان میرسه. امیدوارم که انشالله مورد توجه شما قرار گرفته باشه و تا روز چهارشنبه انشالله و برنامه دیگر از سری برنامه‌های سردبیر همه شما عزیزان رو به خداوند بزرگ و منان میسپارم. خدا یار و نگهدار شما.